از ما چی میخواستی؟ چی میخواستی؟ موسا چی کار میکنی؟ با گناه غیر قانونی از سرحد گذرانیدن سیلو تو رو دستگیر میکنم. چه سیلو؟ ما به سیلو چی علاقه مندی دارم؟ سردی خیز از جایت. سردی بابا سردی. سرژانت تو خوب هستی؟ خوبم سردارم. یگون چی نشده است. کمی زخم برداشتم. تو تا آمدن گروه در اینجا باش. من دختر رو به مرکز میبرم. سردارم انتظار شو سرژانت. الو شما کیستید؟ الو مادر جان. روحیه در کجا هستی دخترم؟ مادر جان جنوبی بشر. روحیه دخترم کسم. روحیه تلفنم رو در کجا مونده باشم؟ روحیه آوازت نمی‌آید. روحیه دخترم من خاطر نکن. قدسم در کجا هستی؟ روحیه در کجای نباشی قدسم روحیه. بلا زند. خدایا گم زن روحیه. گم زن روحیه.
مریم؟ خانم آیشه روحیه زنگ زد لیکن آوازش نه اونقدر خوب میومد. چی گفتنش رو ندانستم. آوازش گم شد. بعد گردنبان در درونش رسمی موسی است. بعد باز جناب بشر گفت لیکن من چیزی رو نفهمیدم. شد آرام شوم. از همه خوبش به خونه ما بیا. بشر در خونه است. معلش خانم، معلش حاضر زود می آیم. فاطمه بشر در حجره خودش است. بله خانم. خانم تلفنتون. مالش تو از پای کارت شو. مالش. الو عرفان، چی شد؟ بخیر است؟ بخیر است. خبری خوش دارم ینگه. پسرتون بدیه برگشته است. پسرم گفتی؟ وای در کجا هست عرفان؟ فهمیدم، حاضر میویم. عرفان انتظار شده نمیتوانم، حاضر میویم. ای خدایا پسرم، خدایا در آخر پسرم را میبینم. جنابی بشر چی میگویم ها؟ چی میگویم؟ مرا گوش کن. بچه ها رو جمع بکن. همه کنج خانه رو کابند. هر یک سوراخ رو. فهمیدی این رو؟ من این طرف رو میبینم. راه. چی شد؟ برای چه آمد؟ یک طرف است حاضر با تو وقتی قبض زدن ندارم. این زن چی کار میکنن؟ آمینه؟ بابا خانم آیشه در حجره هشان هستند. نه خانم، وقتی که با حجره جناب بشر میرفتن دیده بودم. الو جنابی بشر، این روحیه نمرده است. گریخته است، خواطر نشوید. بسیار دور نرفته است. او را میابیم. من همش را حل میکنم. از دست شما هیچ کار نمی آید. ابله این دختر از بین اینقدر آدم بر اومده به کجا می رود؟ مرا گوش کن حمدی. او را یا بید و کشید. میشنوی؟ یا بید و کشید. خب میلش، اگر یگان نویگری شد مرا خبردار کن. جناب بشر، خانم آیشه به شما چیزی نگفتند؟ باید چی را میگفت مریم؟ روحیه زنگ زده بود جناب. از آوازش معلوم بود که حالش خوب نبود. چی گفت؟ در کجا بوده است؟ نمیدونم جناب. بعد تلفن قطع شد. آوازش خیلی بد می اومد. باز این گردن بند است. در درونش باشد رسمی شوهر اوسیه موسی و روحیه است. یا خدایا، حس کرده ایستادم که جناب
با روحیه حادثه ناخوشی روح میدهد. این چه خیلی گپ است مریم؟ خدا نشان ندهد. کنی بیا گذر اینجا شین. کنی گپ زن گردن بند را به تو کی داد؟ این دختر در کجا باشد؟ در کجا؟ یگان کس هست. یاری دید. درو گشایید. کسی هست. یاری دید. خواهش میکنم یاری دید. آخری راه آمدیم خانم. نزدیک نشو. مرا با حالم گذار. بلا زند تو را میکشم. یگان کس هست. التماس کمک کنید. یگان کس هست. نزدیک نشو. رو از اینجا. کمک کنید. من با تو گفتم که با آخری راه آمدیم. یگان کس هست. اینجا بیا. سرده مرا. خاموش. سرده بگویم. خاموش. یاری دید. یاری دید. هیچ نمیفهمم. روحیه با این جوان چی کار میکند؟ یا اینکه موسی روحیه را از کجا میشناسد؟ هیچ عقلم نمیگیرد. جناب بشر، مگر شما نگفته بودید که جوانی دوست روحیه اومد و او با او رفت؟ گفتم. من اکنون هیچ چیز رو نمیفهمم. کجا غیب زده باشد این دختر؟ جناب، دختری من در کجاست؟ سرده مرا سرده. مادر جان، مرا گوش کن. مادرت نی. اگر فرشته هم بیاید تو را نجات دادن نمیتواند. سرده میگویم سرده. مرا گوش کن. اگر باز یک باری دیگر گریزی مینه سرت را پاش میدیم. فهمیدی؟ فهمیدی؟ اینجا در رسم موسی است، لیکن روحیه رو دیگر جوان آمده برد. روحیه رفتن میخواست لیکن چی جناب؟ احوالش نه اونقدر خوب بود. از کجا دانم جوان رو دوست میدارم گفت. من هم با اونها زید نبر اومدم. از آوازش معلوم بود که چی گپی شده است. انیخ چی گپی شده است. آرام شو مریم، خاطر نشو، من همش رو حل میکنم. التماس جناب، با سری دخترم یکون بالون آمده و روی بیت. التماس. آخر دختری تو دختری من هم هست. گفتم همش رو حل میکنم. التماس جناب، دخترم روی بیت. مریم، تو آدر به خونه رو. این کار را به عهده من گذار، ولی به کسی نقل نکن. آدمان من تو را به خونه میرسونند. از پس من بیا.
ارزو لبای جناب. خانم مریم رو به خونش برده رسان. گوش کن ارزو. ببین که به خونش در آید. مرا فهمیدی؟ فهمو جناب. جناب التماس دخترم رو یابید. خبرتون رو انتظار میشوم. تو خواطر نشو. البته میابم. البته میابم. و بعد حمده چی کار کردی؟ خیلی خوب. نه به خانه نار. به خانه تکسا رو ببر. در همونجا کارش رو تمام کن. این مراتبه انیق باوری حاصل کن که او مرده است. نباشد من تو رو میکشم. فهمیدی؟ مایلش. آمینه با من یک قهوه خوب تیار کن دخترم. والله سمت. چی شد دادر؟ چهار که ماشین کفیده په. شو ماشینت من زود ایواز میکنم. من رفته در اونجا دست رویم رو شویم. مالا شپه. مادر جان. چی گپ شد؟ چرخ ماشین کفی دیواز کرده ایست دامت همدی. مادر. این ماشینی حمدی نیست؟ بله ماشینی اوست. برای چی اینجا ایستاده است؟ برای ما را کمک کردن اومده است. عرفان کنیوای پسرم کجاست؟ در اینجا نیست. در سرحد می باشد. در ادای وظیفه است. در اینجا نیست؟ در سرحد است؟ رفتیم. با کجا؟ سرحد نگفتی به سرحد؟ در سرحد ادای وظیفه میکند. ما در آنجا چیکار میکنیم؟ عرفان من سالهای دراز باز از حسرت پسرم میمورم. در کجای نباشد رفتم میبینم. التماس مرا با آنجا ببر. مایلش
آمینا خانم آیشه رو ندیدی؟ در بالا در حجرهشون جناب دعوت کنم؟ نه بیدار نکن. معلوم که بعد توی مانده شده است، خواب رفته است. تو با بچه ها گپ زن که اسب ما را آماده کنند. مایلش جناب. اسکر شده است یعنی ها؟ چقدر با اون لباس اسکر میزه باشد. من هم مثل شما یکم بار میبینم ینگه. کریمی من هست همین طور نه عرفان. ولی ینگه در چای خونه بیه اسکرها گپ میزدن، از آنها شنیدم و اینجا نه با وظیفه سردار تعیین شده است. پسری جانم نخود من او رو میدیده باشم. نخست از دهانی برادرم برآمد اسکر گفتن. از دور هم باشد میبینم. شکری خدا پسرم رو میبینم. ینگه اینقدر وقت صبر کردید باز کمی انتظار شدید. 10 ساله بود. هنوز 10 ساله بود که برادرت به من پسرم رو نداد. ینگه اگر برادرم به شما گپ زدنم رو فهمم، درباره کریم به شما گفتنم رو فهمم و خدا قسم میخورم مرا زنده نمیمونم. نمیگویم عرفان، من این خوبیت رو هیچگاه فراموش نمیکنم. ایوه این چی باشد؟ روزتون بخیر سردار. چی شده است؟ یگان کمبودی است؟ گذشته نمیتوانیم. برگردید. سرحد در زیر نظارت عسکران میباشد. گذشته نمیتوانید. چی شد عرفان؟ راه نیست؟ نه ینگه راه نیست. چیزی هم نمیگویند. این چه خل میشود؟ من پسرم رو نمیبینم. ینگه خواطر نشوید. حل میکنیم. من حاضر شما رو به خانه میبرم. شما خبری من رو انتظار شوید. بهترش اول من با او میخورم. همین طور؟ من رو دیدن نمیخواد همین طور نی؟ البته مادری ترک کرده رو دیدن نمیخواد. نه ینگه شما مرا نادرست فهمیدید. من این خیلی گفتنی نبودم. شینید ینگه میرویم. شینید. ایستا سردی برو سردی گفتم. تو چی باز از من گریختن میخوایی ها؟ از با تو برای قاتل ماندنم گریختنم بهتر است. با ماشین سوار شو. سردی برو سردی میگویم. چی کار میکنی؟ سردی مرو. شبهرم رو کشتی، آرزوهایم رو نابود کردی، باشی میخوایی؟ گوش کن، این بازی های کودکانه نمیگذرد، فهمیدی؟ با من همه حادثه را نقل میکنی، همه کارهای رئیس کلانت را، سلاح‌ها به کجا میروند تا نقل نکنی، و تو راهی خلاصی نیست. این را در عقلت خوب جای بکن.
چی خیلی سیلو؟ تو درباره چی گفته ایستاده میفهمی؟ قاتل هستی تو، قاتل قاتل. دخترم، دختر زیبایم. لابای حضور یک دقیقه تلفنم رو میدهم. جناب رجب زنگ میزند، تجلی بوده است. برای چی زنگ میزند؟ بخیر باشد سرجان رجب. نه آنقدر بخیر از جناب بشر. کاروان توی شما رو در سرحد سرداری نو تورمار کرده دستگیر کرده است. نو با رایه بر آمدن. عروس صحت و سلامت بوده است. آنها به مرکز می آیند. بلا زند. کی هست این سردار نو؟ کی بای؟ نو تعیینش کردن. من هم نمیشناسم. آدمی چینی بوده است. همه سلاح رو دستگیر کرده است. وای، چند سال باز توی میکنیم اما یگان مراتب دستگیر نشدیم. اکنون کدام سردار برآمده عملیات گذرانده سلاح ها رو دستگیر میکنه. همین طور من حسابی این را از او میپرسم، به همه جواب میگوید. گوش کن سرجانت، نو عروس را بازپرسی نکرده کارش را حل کن. میفهمی؟ کاری وای را حل کن. شما خواطر نشوید، همین که آمد کارش حل میشود. مایلش ماشینم را آماده کنید. مایلش جناب. حمدی کجا هستی ابله؟ با تلفن جواب ده. وقتی زنگ زدنت را یافتی لبای جناب، تو در کجایی؟ 2 ساعت باز به تلفن جواب نمیدی. جناب من نه خاموش شو. حمدی به من گپ زن که حالا نکشته ای. او به من لازم است. نه جناب، نو شروع کرده بودم، حالا هم زنده است. خیلی خوب، در خانه تاگزار هستی، من حاضر می آیم. زودتر باش. خولای مریم خوش آمدید، مرحمت دارید. ششتانی نامودم گلی جان، با من گپ زن. این جوانی در اسم بوده رو میشناسی؟ گپ زن، او رو میشناسی؟ سراغ او رو میدونی؟ بختت آمد کرد. جنابی بشر تو را میبخشد. باور کنید سراغ او رو نمیدونم، لیکن به مرکز پلیس رفته پرسید آنها یافته میدهند. پلیس ها کمک کرده میتوانند؟ بله، به فکر من یک بار پرسید. مادام که جناب بشر ماشینش رو داده است میروم. تشکر. دودر، من باید زود به شهر روم. چی گپ شده پا؟ در شهر چیکار میکنی؟ در مرکز پلیس یک کار دارم. باز این ویران شدهش. چی شد؟ الو جناب بشر، این زن مرا زود با مرکز پلیس ببر میگوید. چیکار کنم؟
باز با اونجا نبری. مرا فهمیدی؟ یک دقیقه ایستا. حاضر معلوم نکرده بر راه برا. من او را به جایی میبرم که روزش رو میبیند. مرا فهمیدی؟ تعمیر کردی دودر؟ بله اپا. الو جناب بشر شما هستید؟ التماس گوی دخترم رو یافتید؟ مریم جای زندگی کرده مراد رو یافتم. با آدم من تلفن رو بده. سراغ را گپ میزنم رفته میبینید. من هم از دیگر طرف کافتن روحیه را دوام میدهم. مایلش میدهم. گیر جناب بشر به تو روح میگویم. او را به خانه مراد ببر. من همش رو حل کردم. وقتی بر اومدیم گپ میزنیم. فهمیدم جناب بشر. چی میشود حمدی؟ از کارها به کاروان توی عملیات گذرانیده. همه سلاح‌های ما را دستگیر کردن. خیر آسیه هم در دستشون. من همین کار را برای با ما علاقمند نبودنش حل کرده ایستادم. یعنی کارهای را که تو باید انجام بدهی من حل کرده ایستادم. چی کار میکنیم جناب؟ دهانش را کشا. به مادرش مکتوب خیرباد نویسد. شما چقدر آدمی پس بودید؟ از ما چی میخواهید؟ گپ زنید؟ سردید مرا سردید. گوش کن مرا. حاضر مادرت در نزد آدم من است. اگر نخواهی که به مادرت یگان چروخ دهد چیزی که میگویم همان رو میکنی. اکنون با دستت قلم و کاغذ رو گیر. گفته هایم رو نویس. نباشد با مادرت کارهایی میکنم که تخمین هم کرده نمیتوانی. مایلش چیزی که خواهید میکنم، لیکن با مادرم کاردار نشوید. مادر جانم، همه این حادثه هایی که به سرم آمده است یگانه گناهگار آسیه می باشد. آسیه؟ از آسیه چی میخوایی شیطانی رسید؟ با آسیه کاردار نشو. مرا مجبور نکن. نویس نویس. بله این مراد است. وقتی که به اینجا می آمد از من حجره کرایه گرفته می ایستاد. بسیار نیه، در یک ماه یک دو مراتبه. لیکن چقدر وقت باز نمی توبد. حجرهش رو دیده می توانم؟ البته مرحمت. رفتیم. این جوان از کربل است؟ موسو دوستت می‌دارم. جانکم به روحیه، خاله‌ام و جناب بشری که خودشون رو مثل شاه می‌حسابند برای ادبشون رو دادن وقتی کم مانده است. روحیه وقتی که تو رو از دست می‌دهد برایش درس خوب می‌شود. ممکن در تقدیرمون خودکشی می‌کند. چقدر خوب می‌شود. جناب بشر همین سوی سلاح‌هایی در قربانی توی بوده را اکنون می‌دهد. ما با تو خیلی خوشبخت می‌شویم.
шартномае ки боз карҳо бастам ба мо ҳам пул ва ҳам дар дарвозаҳои сарҳад истодани ман барои интиқом гирифтан фоида овард. дар рӯзҳои наздик ба деҳа меоям. осия, ин духтар чӣ кор мекунад? бинандагони гиромӣ, дар наздикии сарҳад аскарҳо ба корвони тӯй амалиёт гузарониданд ки дар натиҷаи ин амалиёт якчанд нафар кушта шуд. каме дертар ба шумо дар бораи ин ҳодиса муфассал хабар хоҳем дод. الو جناب بشر، خانم مریم به اینجا آمد. مکتوب را ماندم. بعد از خواندن مکتوب غمگین شده برآمده رفت. خیلی خوب، آفرین. نگاه کنید کاری کرده آسیا را. نگاه کنید. دختری خالش از برای او خودکشی کرده است. با مراد یک جای شدند سلاح قاچاق کردند. به بیچاره بشر دام گذاشتند. مگر مریم قاتل دخترش را میبخشد؟ حمدی؟ نمیبخشد جناب. به فکر من مردش را حتی صاحب نمیشود. تو چقدر آدمی پست بودی؟ نگاه کن حمدی چی میگوید؟ با تو کی باور میکند؟ همه مردم دیگه به من باور میکنند. پدر یتیم ها، جناب بشر کم بغل ها را دستگیری میکند، بی صاحبان را صاحبی میکند. جناب بشر اینجا آشخانه من اینجا رو آروم میدیم. زمینش رو سنگ مرمر قیمتدار رو میچینم. برای شوهرت بهترین خوراک رو میپذیریم. رفتیم. این رو در جایبش بمان. از بالای خرسنگ پایان پرتا. به یگان کس گپ زن که جسدش رو یافته به پلیس خبر رساند. اوه خواطر نشو. آسیا رو از پسد روان میکنم. چی کار کردید؟ خیلی خوب. مریم در ماشین است. خوب، برای خانه تاکزار بیایید. من هم کمی پس می آیم. جناب بشر قرطای شیطان لعین است درس گیرد. سرده مرو احتمال سرده. چی شد؟ لباس عروسیت افلاس شد. کی میداند باز چند مرتبه دیگر عروس میشوی؟ راه کرد. سرده با تو میگویم سرده. التماس مرا سرده گفته صدام. من با تو چی کار کردم سرده گفتم. در راه
лейтенант Карим омад. омадан сардорам. جناب دخترم رو یافتم. خانه برهان رو یافتم جناب. آسیا خیلی کارهای بد کرده جناب. در خبرها عملیات گفتن. آسیا این مکتوب رو به موسی نوشته است. انتقام میکند. باز کیمچی رو نوشته است جناب. این مکتوب رو آسیا نوشته است؟ خدایا ما با او چیکار کردیم مریم؟ نمیدونم جناب. این دختر چطور به این حال آمده است؟ هیچ چیز رو نمیفهمم. از روحیه یگون خبر هست جناب. گپ زنید جناب. برای چی خاموش میستید؟ از روحیه خبر هست؟ خبر هست مریم. عسکر او را از پایان کوه یافته است. لیکن جسدش را او خودکشی کرده است. مریم مریم خودت را به دست گیر. باید به بیمارخانه رفته حجتهایش را به آخر رسانی. روحیه دخترم. روحیه اکنون من رو خوب گوش بکن. با من درباره بشر گفتنی آدم چیزی که میدونی همه‌اش را یک به یک نقل میکنی. نقشه کشیده‌تون را از کجا به کجا بردن سلاح را فهمیدی یک به یک نقل میکنی. البته اگر کمتر عقل داشته باشی، اگر گپ زنی و به همه‌اش اقرار شوی، برای از اینجا برآمدن یک فرصت میشود. اجازت میدهم که تو آزاد شوی. تو نمیفهمی من از این چیز خبردار نیستم. یگانه چیزی میدونم این توی رو بیرون کردنی تو از شوهرم رو کشتند. قاتل هستی تو، قاتل. مرا گوش کن. سردارم جسدهای شهیدها رو آورده ایستادند. رفتیم سرجنت. رفتیم با دلیرون ویدا میکنیم. ایستا گفتم. گوشو میگویم من یکو گناه ندارم. میفهمی؟ گوشو میگویم. گوشو درو. بیا مریم جان. بیا. با خانم آیشه وضعیت رو فهمون. بگو که کمتر پس می آیه. خوب شده است جناب. سردارم حالتون خوب است؟ خوبم سرجنت. لیکن به حال می نوید سردارم. گفتم که خوبم. بیا مریم. دخترم اینجا خنک است.
نمیگذاریم. میدونم مریم مشکل است، خودت رو به دست گیر. چه کار کردی؟ چه خیلی خودت رو کشتی رویه دخترم. همدردی ما را قبول کنید. خلاصه بیمارخانه حجت ها و لباس هایش اینجاست. ما بعدی هم میرویم به جنازه. چی از جناب؟ روحیه به تو نوشته است. مکتوب خیر باد. مکتوب را خوانید جناب. دخترم چی میگوید؟ مادر جان، همه چیزی که به سرم اومده است یگانه گناهکار آسیا میباشد. دوست داشتم رو گرفت، آرزوهایم رو گرفت. ما با او همچون عائله شدیم. او باشد از پسمون کار زد، التماس انتقامم را از او کرد. این آخرین خواهشم از شما. به همش آسیا گناهکار میباشد. وای آسیا شناخته ما نیست مادر. التماس ما را ببخشید. با این عیب زندگی کرده شما را و خودم را هر روز شرمنده کرده نخواستم. یگانه گناهی من دوست داشتن بود. شما را دوست می‌دارم روحیه. کارهای آسیا را باور کرده نمیتوانم. از اول با ما بازی میکرده است. داماد را دیدنم شرط نیست گفتنش را هم نفهمیدیم. آسیا هست گفتیم، پاک است، به ناموس است گفتیم. این خیل باشد ندیده خاندار شدن هم یک دام بود است. مثل دخترم میدانستم. امانتم هست میگفتم. قاتل دخترم شد. مریم غمش رو نخور. انتقاممون رو میگیرم. به همه کارهای کردهش جواب میدهد. خدایا یتیمم کردی لیکن به صاحبم نکن. مرا در پناهت نگاه دار. مرا از این احوال خلاص کن. از کبر آدمانی بدرهایم نگاه دار. مرا تنها نگذار. سرژانت جمال سنگین با مانندی نسبش سنگین بود. دلیر و جسور بود. چونان وطن دوزدار بود که حتی در روزی پدر شدنش در عملیات اشتراک کرد. جمال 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 اکنون همه را تنها گذاشت و ابدا رفت.
در راه خدا ابدا رفت نمیگویند لیتینانت، بلکه برعکس آنها زنده‌اند. ما فانی‌ها این وضعیت رو نمیفهمیم. آنها در راه وطن خود را قربان کردند. خدا رحمتشون کند. فکر میکنم که درباره این حادثه دلیل‌های باورناک داری. البته سردارم. پس از 5 دقیقه در اتاق من حاضر شو. سردارم، با فرمانده داخلی چی میگویید؟ حقیقت رو ابراهیم، حقیقت رو. تو در اینجا چیکار میکنی؟ در دستت چی است؟ حاضر همش رو میفهمانم. آرام شو. ایست نگوریز. او را داره. ایست از جایت نجو. سردت گفتم کن نگوریز. ایست سردت مرا. همدردی ما را قبول کنید خدا. سرداری پسرم تو هستی. پسرم از فرزندی نو تولد شده است. سر نشده دنیا را بدرود گفت. از چشم پسرش سر نشد. خاله جان با اینجا گذارید. نمیرم، یتیم شد. یتیم. دخترم، خانم، دخترم خودش را کشت. خودش را کشت. خدای این رو تحمل کرده نمیتوانم. طاقت کرده نمیتوانم. مریم، دیوانگی رو بس کن. در اینجا چی گپ شد؟ دختر را کشتن میخواست سردارم. او را داشتیم. ایستا! داره دو را. ایستا نگوریز. اینجا چی گپ است ها؟ سردارم، دختری از قربانی توی آورده را کشتن میخواست. در بین ما خواهیم بوده است. تو در اینجا چیکار میکنی؟ البته برای گریختن همه فرصت رو سنجیده ایستاده ای. زود به درون درآ. زودتر. عسکری خودت رو پروندی. شوهرم رو پروندی. من رو هم پرون. یا این که من تو رو میپرونم. تو بسیاری بد گپ میزنی. زود درآ. زودتر. ایست نگوریز. آسیا با ما این طور رفتار کرده نمیتوانست.
با کمک موسی به ما دام گذاشتند. آیشا من هم به مانند تو حیران و پریشانم. اکنون چی می شود؟ میگویند که یک سرداری نو اومده است. شاید با او گپ زنیم. چی خیل سردار؟ درباره کی گپ میزنی؟ از کجا دانم؟ یک سرداری نو تعیین شده است. شاید کمکش به ما میرسد. آیشا اسکر کی به ما کمک کرده بود که اکنون کند؟ نمیبینی؟ حتی آسیا با آنها همکاری میکند. بسری شوهرت گناه را بار کردند و تو باشی کمک میگویی. نباشد چی کار میکنید؟ چی کار میکنم؟ البته گناه هایی به من بار کرده آسیا را از سرم خلاص میکنم. اول جنازه روحیه را گذرانیم. بیچاره مریم چقدر طاقت میکرده باشد. با او دلم میسوزد. مریم بیرون برا. اورهان آرام شو. رام از اینجا. حوریه از برای تو مرد. از برای تو. اورهان است؟ مریم بیرون برا. این بیناموز در اینجا چی کار میکرده باشد؟ اورهان رام از اینجا. مایلش برادر زنم را گرفت. من حاضر به او نشان میدهم. مریم برو. مریم آرام شو. مریم بیرون برا. تو در اینجا چی کار میکنی؟ برای چی آمدی؟ وظیفه پدریت رو، شوهر بودنت رو بسیار اجرا کردی. یک روزی خوب رو با تو ندیدم. اکنون مرا در غمم تنها گذار. اگر مرا گوش میکردی حاضر روحی زنده میموند. به همش تو گناهکار. تو چقدر آدمی بی وجدان، اینقدر بی روی هستی. دم شو از نظرم. بس زنی بی عقل. من به تو خوبی کردم. به دختر شوهر یافتم ولی تو با جیرت یک جایه. به مردن دخترم روحیه سبب شدید. اکنون گپ کم کن و راه گرد. به خانه میرویم. رفتیم. دفع کنید این ابله را. سردید مرا سردید. زنم را گرفته میروم. رفتیم زنک راه گرد. رفتیم. من زنی تو نیستم. فهمیدی؟ من از تو جدا میشوم. دف شو. سردید رفتیم گفتم. بشر یکان کار کنید. چه شد؟ اکنون همه تون آدم شدید ها؟ اکنون لازم نیستم من ها؟ اورهان آرام شو. کاری کردت خوب نیست. درد و غم این زن کلان است. دخترش وفات کرده است. بیا به خانه. جناب بشر شما فکر میکنید که انا این آدم است؟ با این بی‌وجدان با زبانی میفهمیدگیش باید گپ زنی. مریم سرده. اورهان آرام شو. مریم نکن. مریم سرده. تو چی کار کردی به ناموز؟ سلاحش رو گرفت. مریم به من ده. مریم خوب هستی؟ چی کار کردم مریم؟ ابله ناخوش شد. با خدا نمیخواستم. ناخوش شد. پرانده نمیخواستم. برای این همه کار جواب میدی؟ خاموش شو. اسکر لبای سردارم. تا آمدنی من به این اتاق یگان کس نمیدراید. فهمیدی؟ اطاعت. سردارم خوب هستید؟ خوبم سرجانت. خوبم. خواهین رو داشتید؟ متاسفانه نه سردارم. گریخت. سرجانت سردار در داخل من رو انتظار است. تا آمدنی من چشمت رو از او دور نکن. این ابله را به پلیس تسلیم کنید. جناب ناخوش شد. پرانده نمیخواستم. مریم ترسد گفته سلاح را گرفتم. به خدا نمیخواستم. دف شو از اینجا. پیشتر رو. رفتیم. بشر من هم میروم. تو در خانه باش. من به تو خبر میدهم.
خدایا کمکمان رسان.